هی تو باتون، اینو فکر کنم شما بهش میگین فازمتر، اما من میگم نه، فکر نکنم. از نظر من یه سلاح خفنه. حالا هم خودش هم شکسته این سلاح. چرا؟ امروز قراره با ما باشید تا خیلی ساده یاد بگیرید با همین وسیله یه سلاح فوق العاده خفن استفاده کنید. بچه این همون فازمت شکسته، اما من میگم فکر نکنم. از نظر من به این میگم بوشوریکن اینجا. چرا بوشوریکن؟ این سلاح خفن رو بساز. یه دوربین اینجا بگیر جلو. بچه امروز قراره اینو یاد بگیریم، پس با ما همراه باشیم تا به راحتی و سادگی این ویدیوی خفن رو یاد بگیریم. سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم با یه حرکت جالب و خفن. سلاحی که جلوی ما داریم الان بهش میگیم بوشوریکن. نه دقیقاً شبیه به یه میخ میشه در واقع. به عنوان یه میخ استفاده میشه. این کاری که انجام میدیم من تقریباً 2 متر فاصله میگیرم. یعنی تقریباً فاصله میگیرم، رو سیب وایسم. یه بار از جلو پرتاب میکنم، یه بار از پشت. حالتهای مختلف در نظر بگیرید. از جلو پرتاب کردم و برخورد داشتیم. پس فاصله 2 متر نحوه پرتابش اینه که از جلو بگیریم. فقط من از جلو گرفتم. این ما میخوام از پشت امتحان کنم. از پشت میگیرم و پرتاب انجام میدم. جلو میگیرم و پرتاب. پس بچه خیلی راحت و آسوده کار ما انجام شد. پس نحوه اصلی کار همینه که یه بار از جلو، یه بار از عقب شروع می‌کنیم تست کردن. اما فاصله 4 متر هم میخوام امتحان کنم. من اینجا وایسادم روبرو سیب و سیب رو روبرو در نظر میگیرم. از اینجا شروع می‌کنم پرتاب کردن. من الان جلوی به قول معروف سلاح رو گرفتم. پرتاب می‌کنم. بازم راحت وایستاد بچه‌ها. پس این خیلی ساده و راحت روش آموزش استفاده از بوشوریکن. یه نکته که بچه‌ها وجود داره، این نکته خیلی مهمه. حالا نحوه پرتاب چجوریه؟ گوش بدید بچه‌ها، من چند مدل پرتاب اشتباه هست، این چند مدل بهتون میگم، خوب دقت کنید. یکی اینکه خیلی هستن این مدل میگیرن یا اینجوری میگیرن. بله سلاحایی که مثل چاقو پرتاب اینا مناسبه، اما سلاحایی که سبک‌تر هستن مثل بوشوریکن بهترین چیز این که یا جلوی سلاح یا پشت سلاح گرفته بشه. خیلی نرم و راحت گرفته بشه. من وای میستم، میخوام پرتاب انجام. حالا یکی از پرتاب حالت قوس مانند انجام میده، یعنی قوسی انجام میده. این جزئی که از پرتابایی که نتیجهش بچا میشه. نتیجه پرتاب قوسی. چون قدرت و شدت ضربه کمه و این سبکه. پس این فایده نداره. نحوه درستش بچا چیه؟ نحوه درست اینه وقتی که وایستادیم روبروی سیب، اولا با دست هدفگیری میکنیم، با دست هدفگیری انجام میدیم و با پا و دستمون میذاریم جلو یا همون حالتی هستیم، با دست هدفگیری و پرتابمون رو انجام میدیم و دستمون دقیقاً روبروی سیب رها میشه. که چرخشی که انجام بشه نهایتاً به سیب برخورد. خب بچه‌ها میریم برای پرتاب نهایی. خیلی ساده. سیب جلومونه، پرتاب اینجوری بچه‌ها، با دست هدفگیری روبروی سیب که قرار گرفت اینجا پرتاب می‌کنم. مثلا روبروی سیب 1 2 بس. این شد پرتاب خیلی ساده و راحت بچه‌ها. خیلی ساده بود. این کل آموزش امروز ما بود بچه‌ها. بریم حمایت کنین، لایک فراموش نشه و فیلم من برای دوستانتون بفرستین، کسانی که عاشق نینجا شده هستن.